پوراندخت، اولین پادشاه زن در ایران. اون دختر خسرو پرویز بود که در سال 630 میلادی پادشاه شد و اولین زن در ایران بود که به پادشاهی رسید. اون بر بیش از 10 کشور آسیایی پادشاهی کرد. پوراندخت در نامه به سردارانش نوشت: حاکم چه مرد باشد و چه زن، مهمترین وظیفه‌اش نگهداری و محافظت از سرزمینش است. پوراندخت با تمام آشفتگی‌ها و طرز فکرایی که در اون زمان درباره زنان رواج داشت، تصمیم گرفت تا اوضاع کشور را سر و سامان بده. نخست یک سال مالیاتو بر مردم بخشید. با هراکلیوس قیصر روم عهدنامه صلح امضا کرد. در کتب مختلف از او به عنوان زنی عاقل، عادل و نیکو سیرت یاد شده که چون شاه شد در میان رعیا عدل و گسترش داد. بی بی استرآبادی. او از نخستین زنانی بود که در عصر مشروطه در نشریه ها مقاله می نوشت. او اولین مدرسه دخترانه ایران را با نام مدرسه دوشیزگان در سال 1285 شمسی همزمان با انقلاب مشروطه در تهران تأسیس کرد. با کودتا علیه مشروطه و به دنبال فضای بسته سیاسی، برخی از افراد که مخالف تحصیل زنان بودند، مدرسه را مرکز فساد خواندن و به اون حمله کردند. از خاطرات افضل وزیری، دختر بیبی خانم نقل شده که یکی از روحانیان در حرم شاهزاده عبدالعظیم بر سر منبر گفته بود: بر این مملکت باید گریست که در اون دبستان دوشیزگان باز شده. او در تمام عمر به دنبال تربیت، آموزش و تعلیم حقوق زنان ایران بود. زینب پاشا. نام زینب با شورش نان در تبریز و قیام علیه واگذاری امتیاز فروش تنباکو گره خورده. در جریان نهضت تنباکو بعد از بسته شدن بازار تبریز، ماموران با ارعاب و فشار دوباره دکانها رو باز میکنن. گفته میشه زینب پاشا که عادت داشت دو گوشه چادرش رو به کمر ببنده، همراه عده‌ای دیگه از زنا با چوب و چماق وارد بازار میشن و دکانها رو میبندن. شاید این برای اولین بار در تاریخ جهان بود که حدود 3000 زن چوب به دست در بازارها به راه افتاده و کسبه رو به بستن دکان و پیوستن به راه پیمایان مجبور کردند. در دوره ناصرالدین شاه، قحطی مصنوعی که توسط عده‌ای محتکر به وجود آمده بود به اوج خودش رسید. افراد فقیر شهر در تنگنای بزرگ گرفتار شدند. در چنین شرایط سخت اجتماعی، زینب پاشا چماق خودشو که پوشیده از میخ و فلز بود به دست گرفته و عده‌ای زنانو به دور خودش جمع کرده و بر علیه محتکران با سلاح سرد قیام کرد. هنوزم در تبریز وقتی میخوان زنی با اقتدار و مثال بزنن، میگن مثل دهباشی زینب یا زینب پاشا. فروغ فرخزاد. فروغ فرخزاد، شاعر و مستندساز، یکی از مهمترین پیشگامان شعر نوع نیماییه. فروغو به عنوان شاعر بی‌پروایی میشناسن که در روزگاری که زنان زندگی اجتماعی محدودی داشتن، نگاه و احساسات و زبان زنانه را وارد ادبیات فارسی کرد. کتابای تولدی دیگر و ایمان بیاوریم به آغاز فصل سرد از مهمترین آثار اونه. اما اون چه نقش فروغ فرخزاد رو در تاریخ شعر فارسی درخشان کرده، جسارت و سنت شکنی های زبانی و حسی فروغه. فروغ فرخزاد در بهمن 1345 برای تصادف نکردن با اتومبیل مهد کودک از جاده منحرف شد و جان باخت. پردیس ثابتی. پردیس ثابتی یکی از برترین زیستشناسان محاسباتیه که به واسطه یافتن راهی برای درمان بیماری‌های عفونی حاصل از ژنتیک به شهرت رسید. پردیس ثابتی با تغییر ژن‌های به دست اومده از انسان‌های عادی و انسان‌هایی که در مناطق گرمسیری که مالاریا در اون وجود داره، تونسته نوعی ژن رو تولید کنه که در بدن انسان به شکل واکسن در مقابل مالاریا عمل می‌کنه. اون اخیراً نیز به عنوان یکی از 100 چهره نابغه جهان معرفی شده. ثابتی علاوه بر این، در سال 2015 به عنوان یکی از 100 فرد اثرگذار مجله تایم در سال فهرست شد. مریم میرزاخانی. او ریاضیدان بزرگ ایرانی بود که
که به افتخارات جهانی بسیاری دست یافت و موفق به حل مسائل پیچیده‌ای شد که دانشمندان پیش از اون از حل اونا ناامید شده بودند. مریم میرزاخانی اولین ایرانی و اولین زن جهان بود که برنده مدال نوبل ریاضی یا همون فیلدز شد. مریم نخستین زن در تاریخ ریاضیات جهان بود که این جایزه را دریافت کرد. او اولین دختر ایرانی بود که در المپیاد ریاضی جهان برنده مدال طلا شد. مریم میرزاخانی از زنان پیشرو در علم ریاضیات بود که با وجود عمر کوتاه خودش خدمات بسیاری را به جامعه علمی ارائه داد و چندین مسئله مهم ریاضی را با ذهن خلاق خودش به سرانجام رسوند. او جزء 7 دانشمند زن تأثیرگذار در دنیا است. مریم میرزاخانی در سال 1392 به سرطان مبتلا شد و بعد از 4 سال مبارزه با بیماری درگذشت. 22 اردیبهشت همزمان با 12 ماه می روز تولد مریم میرزاخانی در تقویم به عنوان روز جهانی زنان در ریاضیات به ثبت رسید. و چند بانوی موفق دیگه. نازنین دانشور زاده 1362 در تهران کارآفرین ایرانی و مؤسس سایت تخفیفانه. انوشه انصاری مهندس و نخبه ایرانی و اولین خانم و مسافر فضاست که هزینه مسافرت رو خودش پرداخت کرده. مونا جراحی به دلیل تحقیقات فراوان در فناوری تراهرتز از کاخ سفید و به وسیله رئیس جمهور وقت نشان استعداد برتر حرفه‌ای جوان سالو دریافت کرد. قطعاً نام صدها بانوی ایرانی دیگر رو میشه تو این لیست آورد. دختران و زنان ایران، شما باعث افتخارید. روز جهانی زنان مبارک. برای تماشای ویدیوهای بیشتر سابسکرایب کنید.